در ادامه درس‌های قبلی خود درس ما امروز بالای بخش illustration از shape, icon, 3D models, smart art, chart, اسکرین شات هم میخوانیم که اسکرین شات چه کار میکنه و چارت چه کار میکنه، اسمارت آرت هر کدامش به جزئیات انشاءالله تشریحات کردیم. اولین گزینه ای که در اینجا وجود داشت پیکچر بود که ما هفته قبلی او را کار کردیم. امروز درس ما از قسمت شیپ شروع میشه. شیپ اشکال است، اشکال مختلفی که شما یک شکل نیاز دارین. با زیر شما میتونین از بخش انزرت شیپ کلک بکنین. وقتی که شما شکل درج میکنین در اینجا یک منوی جدید باز میشه به نام شیپ فرمت. حالا میتونین که فرمت شکلتان از اینجا تغییر بدین. مثلا یک شیپ دیگه نیاز است، از اینجا انزرت شیپ میتونین که جدیداً درج بکنین و یا ای که ایدیتش میکنین جهتایش میگیم به این شکل یک تیر باشه، اینجاش کش کده باشه. خب ایدیت شیپ، ایدیت پوینت، ببینین به این شکل میگیم تیر باشه، اینه تو جهتش ما تونستیم تغییر بدیم. یا ای که در بخش ایدیت شیپ مین شیپ چنج شیپ به یک شکل دیگه چنجش میکنین اموره، یعنی ما تونستیم چنجش کنیم. خب دیگه موضوعی که وجود داره دراو تکست باکسی که شما یک تکست باکس نیاز دارین در داخلش متن نوشته کنین. باز دراو تکست باکس کلک میکنین انشالله که واضح است. خب دیگه گزینه‌ای که وجود داره در اینجا به نام شیپ استایل است. برای شکلتان یک استایل تعیین میکنین، رنگش تغییر میتین. شیپ اوتلاین رنگ چهار طرفش تغییر میتین و دیگه ای که به حالت سه و سایه‌دار و یا ای که پردازش میتین چهار طرفش و ای که اگر در داخلش متن باشه متنش به کدام استایل میخواین که تغییر بدین. ببینین من یک تکست باکس درج میکنم، تکست باکس دیزاینش به این شکل میگیرم یا ای که میم یک حالت دیگه که روشن‌تر باشه معلوم شه برای ما را انتخاب میکنیم. حالا در داخل از این اگر شما متن نوشته میکنین با کدام استایل باشه، ببینین میگم بینی یک تو یک استایل متن در داخلش ما نوشته میکنیم. باز اگر معلوم نمیشد میگیم خو واضح نیست، می اینجا یک رقم دیگهش انتخاب میکنین که بر شما واضح باشه. رنگ متنتون از تعیین میکنین و رنگ اوتلاین چهار طرفش تعیین میکنین کدام رنگ باشه و دیگه ای که خود متنتون حالتهای سه سایه‌دار رفلکشن به این حالتها اگر خواستین تغییر بدین از این گزینه استفاده میکنین. تکست دایرکشن متنتون دور میده. الاین تکست متنتان موقعیت قرارگیریشه نشان میده که در کجا باشه. ببینین ما پس متن از حالت تکست دایرکشن که دورش دادیم تحت زاویه 90 درجه پس بالا تادی بازگشتاندم. حال از قسمت الاین تکست میتونیم موقعیت قرارگیری متن نظر به حالت عمودی تعیین بکنیم که در قسمت بالای شکل باشه، قسمت وسط شکل باشه، یا از قسمت الاین تکست مین بوتم انتخاب میکنیم قسمت پایینش باشه. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره بسیار جالب است، گزینه create link است. create link وظیفه‌اش است که شما اگر تکست باکس دو دانه می داشته باشین میگین که من اینی شکل یا اینی تکست باکس میخوایم با این تکست باکس یک جاین داشته باشه در صورتی که این تکست باکس متن داخلش پر میشه ادامهش در داخلی شکل نوشته شده. حالا ما create link میزنیم، ماوس ببینیم به یک شکل دیگه تغییر کرده. بالای شکل دومی کلک میکنیم، مستقیم کلک کردیم حال کار ما از اینجا تمام است، فقط نوشته میکنیم. ببینین وقتی که اینجا متن ما پوره میشه باز متوقی متن انتقال پیدا میکنه به شکل بعدی. صحیح شد؟ خب این بود وظیفه create link. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام alt text است که ما شما قبلا هم سر از کار کردیم. پوزیشن است که بالای تصاویر ما کار کردیم. alt text بالای تصاویر کار کردیم میره که در رابطه به شکل جزئیات میداد، در رابطه به تصویر جزئیات میداد، ازش استفاده میکنین. موقعیت قرارگیری شکل تعیین میکنه. ورپ تکست یاره کار کردیم، برینگ فاروارد، سند بکورد، هر کدام یاره ما شما کار کردیم دیگه نیاز نیست که ما دوباره یاره مرور بکنم به خاطر از اینکه وقت ما کم گرفته شه و تو به صورت سریع ما پیش میریم. موضوع دیگه که اینجا وجود داره انزرت ان آیکن است. ای که شما بعضی از سمبولای آیکن ها را میخواین وارد بکنین. مثلا شما نیاز دارین که آیکن
سرچ باکس که تو شکل ضربین داره است وارد برنامه بسازین. وقتی که شما مستقیم بالا از این کلیک بکنین باز اینترنتتان وصل باشه مستقیم میتونین که اونمو گزینه را شما وارد بکنین. بسیار آسان است، فقط کلیک کنین مستقیم وارد صفحه اینترنت میشه، اونمو را میتونین سرچ بکنین و وارد برنامه بسازین. دیگه 3D مدلز هست یا هم حالت های 3D را میتونه وارد بکنه از کامپیوترتان یا از حالت از اون سایت استوک 3D مدلز میتونین که شما وارد برنامه بسازین به صورت سه بودی. گزینه دیگه که وجود داره در اینجا به نام اسمارت آرت است. اسمارت آرت بسیار جالب است، بسیار پرکاربرد است. وقتی که شما وارد اسمارت آرت میشین حالت های مختلف اشکال میبینیم. من طور نمونه یک شکار میکنم باز شما این استفاده از این متفاوت است، در هر قسمت در هر موضوع از خود کاربرد خود داره یا هر کدامش میتونه که یک وظیفه خاص اجرا بکنه. من طور مثال یک چارت تشکیلات میخوایم جور بکنم، من یک از یار انتخاب میکنم بعدش اوکی. وقتی که اوکی کردیم اینجا میشه نام رئیس نوشته بکنین احمد است. دیگه فواد است. اینجا نام مدیرا را میشه نوشته کنین منیجر یک، منیجر دو، منیجر سه. به این شکل ما تانستیم 4 تشکیلات ایجاد بکنیم. و در بخش وقتی که شما اسمارت آرت میزنین 2 منیو جدید باز میشه که به نام اسمارت آرت دیزاین است و دیگه فرمت است. اسمارت آرت دیزاین یعنی میره خودش برای ما دیزاینش میتونه که تغییر بده. مثلا اد شیپ یک شکلک دیگه هم میخواین که درج شوه، اد شیپ هم میزنین و نه که درج میکنه در پایین عدد سی. یا ای که اد شیپ هم میزنین اد شیپ بیفور قبل از او رو میخواین، قبل از شکل آخری ما خواستیم یک دیگه درج کنه. مثلا فواد کلیک میکنین میگین add shape before قبل از یک دیگه بر ما ایجاد میکنه، یعنی اول یادم شد باز بعدش ای شد فواد شد. خب این شکل شما میتونین که ابوف بالاتر از او، بیلو پایینتر از او و اد اسیستانت یعنی معاون از او میشه که شما به شکل درج کنین. و دیگه اد بولت نشانه گذاری ها را میخواین درج کنین که ما شما در بخش عمومی را کار کردیم، یک موضوع را میخواین به جزئیات تشریح بکنین. تکست پن اینی طبقه بر ما نشان بده یا نشان نده، ببینین فعلا نشانش داده. و دیگه پروموت است، یک شکل هم میخواین که موقعیت قرارگیریش تغییر بدین، ببینین جداش ساختیم پس یک جاش ساختیم. میخواین بالا و پایین انتقالش بدین سکنین به این شکل، یا لیاوتش تغییر میدین به این حالت باشه، یکی که اینی تو یک شکل که دیگر داشته باشه. ببخشین خب به این شکل جهتش باشه، یکی که این تو یک شکل داشته باشه. خب حالتاش فرق میکنه، شما میتونین انتخاب کنین. بعد از این در بخش لیاوت ما انواع و اشکال مختلف دیگه را مطابق به می شکل میتونیم ببینیم. میخواین که را تغییر بدین به یک شکل دیگه میگیم به این شکل باشه، بر علاوه نام هایشان تصاویر هم نیاز است، باز میشه که از استفاده بکنین. کالرش میتونین تغییر بدین و از این قسمت اسمارت آرت استایل میتونین به حالت سه بودی تغییرش بدین که بسیار جالب است، از میشه استفاده کنین شما به این تو حالت باشه. و ای که ریست گرافیک کارایی که ما کردیم پس به حالت اصلیش باز بگردانه، باز ریست گرافیک شما میزنین و بس تمام. من حالا وارد منیوی بعدی که باز شده به نام فرمت ایره کلیک میکنین. خب وقتی که شما بالای فرمت کلیک میکنین اولین گزینه که وجود داره شیپس است. مثلا یک شیپ کلیک میکنین ایدیتش میکنین حالت 2D جهتایش کش میکنین، مثل که ما در بخش اشکال همی کار انجام داده بودیم. مثلا من یک شکل درج میکنم، خب چنجش کردیم ما ایره به یک شکل دیگه یا چنجش کنیم به یک شکل. این گزینه حتما فال میشه، نمیفهم که کجا میتونه ای فال شوه، فقط اونمو وظیفه‌ش است که شما جهتای زیر کش بکنین به این شکل. سعی کنین من بالای یک شکل امی کار اجرا میکنم، من یک شکل درج میکنم به این حالت. از بخش edit shape edit point میتونیم به تو یک حالت ما تغییرش بدیم. این حال اگر شما در بخش اسمارت آرت فرمت هم کلیک کرده باشین باز اینمی گزینه که میتونین که شما کش بکنین ایدیتش بکنین و حالت شه. و دیگه
لارجر بزرگتر میسازینش، اسمالر کوچکتر میسازینش. شکل خود اونمو را یک اجره یا یک چارت یا چوکاتی را که انتخاب کردین میتونین او را رنگش استایلش رو تغییر بدین. باردرش هم میتونین تغییر بدین به حالتهای 3D و سایه‌دار و پردازش میشه بتینش. در داخلش متن که نوشته از به کدام حالت باشه که یارا ما شما کار کردیم دیگه، باز نیاز نیست که ما یارا بر شما بگویم. یعنی ما اشکال داریم، این هر کدامش یک شیپ است. در داخل شیپ ممکن متن باشه، ممکن تصاویر باشه، بس شما از اینجا اون تنظیمات بالا از اون میتونین بیارین. گزینه که دیگه که وجود داره در پهلوی هر کدام نامه تصویر است. شما وقتی که بالا این تصویر کلیک کنین مستقیم وارد میشه یک پنجره به نام insert picture. باز جمعه from a file browse file on your computer or local network. دیگه stock image unleash your imaging with premium content from the stock image gallery library. خب دیگه آنلاین پیکچر فرام آیکن، اینی جایی است که تصاویر وجود داره که این سه تاش وابسته به اینترنت است. گزینه اولیش وابسته به کامپیوترتان است، میشه که از کامپیوترتان یا یک شبکه شخصی که شما ایجاد کردین از این طریق وارد کامپیوترتان یک تصویر بسازین. تصویری که در پهلوی این نام قرار میگیره، چون ما میشه که کلیک کردیم این پنجره یک باز میشه، باز تصویر هم که میخواد در جای این قرار میگیره. این شد وظیفه سمارت آرت. گزینه دیگه که وجود داره به نام چارت است. توسط چارت ما میتونیم که یک گراف رسم بکنیم، گراف افزایش و کاهش. مثلا ما طور نمونه یک از یار انتخاب میکنم، اینش انتخاب میکنیم. وقتی که ما ایره کلیک بکنیم بعدش اوکی، مستقیما یک جدولی از برنامه اکسل باز میشه. یکی خود چارت درج میکنه، یکی جدول باز میکنه. در جدول حال شما میتونین که گراف کاهش و افزایش نوشته بکنین. سعی کنین کاتگوری 1، کاتگوری 2، کاتگوری 3 و کاتگوری 4. اینجا هم نشان میده کاتگوری 1، کاتگوری 2، کاتگوری 3 و 4. ما میخوایم یاره به زبان فارسی نوشته بکنیم. میگیم که ایش فصل اول، ایش فصل دوم، ایش فصل سوم، ایش هم فصل چهارم است. اینجا میم فصل اول، ماه اول، ماه اول، اینجا ماه دوم، اینجا ماه سوم است. در ماه اول، ماه دوم، ماه سوم. خب این حال اینجا ما گراف شناشته میکنیم، گراف افزایش و کاهش است. میگیم که در ماه اول، فصل اول 12 بوده. سعی کنین اینجا تغییرات واضح معلوم میشه بر ما. دیگهش 15، دیگهش 23، دیگهش 14، دیگهش هم میگیم که 22، اینجاش 20، اینجاش هم 18، اینجاش هم 25. خب اینجاش 19، 21، 20، 22، اینجاش هم 28. ببینیم به این شکل ما یک گراف رسم میکنیم، بعدش کلوز بکنیم، مستقیما ما از پنجره اکسل خارج میشیم، وارد برنامه وارد میشیم. حالا ما تانستیم که در رابطه با موضوع ما هرچی که باشه یک گرافی از افزایش و کاهش هم توسط رسم ما نشان بدیم. اینجا نوشته میکنیم گراف افزایش و کاهش محصولات سال 2024 افغانستان. این شد وظیفه چارت. و وقتی که شما چارت را درج میکنین دو منیو باز میشه که به نام چارت دیزاین و دیگه فرمت. معیار همه تو به صورت سریع رد میشه مثلا. چارت دیزاین من اولین گزینه که وجود داره اد چارت الیمنت است. الیمنت به این معنا که بر علاوه چارتتان یگان محتویات دیگه میخواین وصل شه با چارتتان. ببینید سمت چپش این چیگه که اضافه میکنه. دیگه میشه که شما بعضی اوقات چی را نشان بدین. اینجا نوشته میکنین که مقدار پول به چی؟ به میلیارد. خلاص
حالا هر کدام این نشان میده که رقم میلیارد رقم میلیارد مقدارش مشخص میشه. در اینجا حالت های مختلف المنت ها وجود داره. ممکن است به تو یک حالت نیاز داشته باشین، یک دیزاین اینا کلکش کنیم با اون شکل هم در اینجا به صورت گرافیکی نشان داده و هم در اینجا به صورت عددوار براتون نشان میده. ماه اول، ماه دوم، ماه سوم، ماه چهارم کلش نشان میده. خب موضوع دیگه که وجود داره کویک لیاوت است. لیاوت تا نمیخواین که حالتش تغییر بکنه، سعی کنین یک دیگه کلیک میکنیم از جا، یا میگیم به این تو شکل باشه و رنگش هم میخواین تغییر بدین. ببینین به این شکل. و ای که از قسمت چارت استایلش به حالتهای مختلف دیگه تغییر میدین. بسیار حالتهای جالب و جذاب داره، میشه که شما کلیک بکنید. و دیگه سویچ رو تو کالم است، یعنی به این معنا که ممکن است بعضی اوقات شما کالم ها را میخواین من حیث رو باشه. سعی کنین وقتی که شما اگر ایدیت بکنین، ایدیتش که بکنین، این یا رو است و این یا کالم بود، این میره برای ما چنج میکنه. سعی کنین می ایدیت میزنم، یک کلک میکنیم، اینی شد رو. باز اینمی وظیفه سویچ رو تو کالم میتونه که برای ما چی بکنه، به کالم تغییر بده یا روی ما را به کالم یا کالم به رو تغییر بده. خب موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام سلکت دیتا است. سلکت دیتا وظیفه‌اش است که شما محتویاتی را که وارد کردین میخواین ایدیتش بکنین، کدامش باشه کدامش نباشه. میگم فصل دوم نباشه، استیک مارک بیرون میکنین، فصل دوم مکمل از جا حذف میشه. کدام دیتا باشه کدام دیتا نباشه، مثل یک فیلتر میکنین شما. باز اگر خواستین پس دوباره نمایش داده شه، پس می نتیجه فالش میکنین، یعنی مکمل ماه اول ماه دوم یک ماهش مکمل قید میکنین. نتیجه وظیفه select دیتا بود. یا اینجا بیشتر سویچ رو تو کالم گفتم، اگر کلیک بکنی رو به کالم تغییر میکنه، کالم به رو. سعی کنین آل سرچپک شده، فصلا به این شکل آمده و ماه به صورت ماهوار نشان داده. ولی اگر ما پس بگیم سویچ رو تو کالم، پس سرچه میشه فصلا به شکل میاد و ماها به این ردیف قرار میگیره. گزینه دیگه که وجود داره ایدیت دیتا است. شما دیتا رو ایدیت میکنین که مستقیم وارد پنجره اکسل میشه، بازوان اندازیش یا عددش هم میتونین ازش تغییر بدین. گزینه دیگه که وجود داره رفرش دیتا. ممکن است شما دیتا را تغییر میارین بالا اطلاعاتش ولی اینجا نمایش داده نمیشه، رفرش که میکنین باز نمایش داده میشه. دیگه گزینه که وجود داره چین چارت تایپ، نوعیتش تغییر میتین، میگین به این شکل خوشم نامد، به یک شکل دیگه کلیک میکنین به اون حالت براتون نشانش میده. یا هم شد وظیفه چارت دیزاین. گزینه دیگه که جا باز میشه وجود داره به نام فرمت است. فرمت هم تقریبا از این قسمت یا عین از این قسمت به بعدش ما مکمل کار کردیم. اما گزینه که در اینجا مانده به نام current selection وظیفه‌ش است که شما ممکن است اینجا بیاین کلیک کنین، کلیک کردن نتونین، اینجا کلیک میکنین نمیتونین، اینجا کلیک میکنین میخواین تغییرات بیارین نمیتونین. پس به خاطر از اینکه این کار شما رو ساده بکنه، شما من از قسمت کرنت سلکشن موضوع مورد نظر خود انتخاب میکنین. مثلا ما چارت تایتل خودم میخوایم تغییر بدم، فرمتش از اینجا میتونیم تغییر بدیم. ببینین دیدین؟ یا ای که یک موضوع دیگر از اینجا باز میم انتخاب میکنیم، میگیم که فرشی که در اینجا وجود داره، رنگش استایلش میخوایم فرمت بدیم براش. ببینین حالتهای مختلف وجود داره، بسیار جالب است، خوشایند است. وقتی که یک بار شما این استفاده کنین خوشتون میاد. ببینین من فرشش رو تغییر دادم. اگر باز ریسرچ میگین پس به حالت قبلی باز میگرده. انشالله که بخش اسمارت آرت و چارت هم برای شما واضح شده باشه. گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام اسکرین شات است. اسکرین شات به این معنا که میتونه از پنجره کامپیوتر ما یک تصویر بگیره. وقتی که شما را کلیک میکنین ممکن بعضی از اپلیکیشن ها باز باشه، تصویر از اون میگیره و اگر اسکرین کلیپینگ هم میزنین، اسکرین کلیپینگ میتونه از یک موقعیت مشخص برای شما تصویر بگیره. مثلا من این قسمت جا میخوام یک تصویر بگیرم، اونم تصویر وارد کامپیوتر ما میسازه. خب درس امروز ما همینجا تمام میشه. انشالله درس بعدی خدا ما از قسمت میدیا شروع میکنیم. اگر رضای خدا باشه کوشش میکنیم که مکمل این بخش تمام بکنیم. اگر نتونستیم باز میشه که 2 ویدیوی دیگه ضبط بکنیم و تمامش بسازیم.
خب شما ویدیو را دنبال بکنین که باز ما ویدیو جدید ضبط بکنیم. وقت خوش، بخیر باشین.